هموطنان، سرانجام بعد از 32 سال کارشناسان رسمی ملل متحد قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67 رو جنایت علیه بشریت شناختند و خواستار یک تحقیق عمیق و مستقل شدند. این جوشش خون شهیدان و پیروزی بزرگ مجاهدین و مقاومت و مردم ایران در مسیر دادخواهی است. آری، جنبش دادخواهی در عرصه بین المللی به بار و بر می نشیند و عصر سکوت و نادیده انگاری جنایت‌های بیکران رژیم ولایت فقیه پایان می‌پذیرد. نامه و اخطار رسمی 7 گزارشگر ملل متحد به رژیم آخوندی راه یک تحقیق بین المللی به منظور روشن کردن موضوع را باز می‌کند و خواستار محاکمه مرتکبین جنایت‌های صورت گرفته است. این ضربه بزرگی به رژیم خونخوار آخوندی است که قتل عام 67 عامل بقا و از ارکان وجودی آن محسوب می شود. بسیاری از مقام‌های بالای رژیم از قبیل آخوند جنایتکار ابراهیم رئیسی سابقه و اعتبار خودشون رو از این خونریزی مهیب می گیرند. فراخوان کارشناسان ملل متحد همچنین راهبند کسانی است که در درون و بیرون این رژیم بازسازی سیاست ورشکسته مماشات را خواب می‌بینند. هموطنان، 32 سال پیش بعد از آنکه ارتش آزادی بخش ملی تنور جنگ خمینی را گل گرفت و خمینی وادار به قبول آتشبس در جنگ 8 ساله ضد میهنی، اون هم با شعار فتح قدس از طریق کربلا شد، حکم قتل عام مجاهدین رو که از قبل آماده کرده بود به اجرا گذاشت. خمینی در حکم ننگین خود نوشت: مجاهدین به هیچ وجه به اسلام معتقد نبوده و هرچه میگویند از روی حیله و نفاق است. با توجه به محارب بودن آنها و جنگ‌های کلاسیک آنها در شمال و غرب و جنوب کشور و با توجه به ارتباط آنان با استکبار جهانی و ضربات ناجوانمردانه آنها از ابتدای تشکیل نظام جمهوری اسلامی تا کنون، کسانی که در زندانهای سراسر کشور بر سر موضع نفاق خود پافشاری کرده و می کنند، محارب و محکوم به اعدام می باشند. خمینی همچنین در حکم قتل عام به خط خودش نوشت: هر کس در هر مرحله اگر بر سر موضع مجاهدی باشد حکمش اعدام است. سریعاً دشمنان اسلام را نابود کنید. اون قتل عام دهشتناک بعد از مجاهدین به سایر گروه‌های سیاسی هم تسری یافت، اما کماکان با توطئه سکوت و پنهانکاری همراه بود. آخوندها فهرست اعدام شدگان و نشانی مزار اونها رو پنهان کردند. همدستان اونها در داخل کشور سکوت کردند و چشم بستن بر این جنایت یک جزء اساسی سیاست مماشات در سطح بین المللی بود. در این خصوص گزارش کارشناسان ملل متحد یادآوری می‌کند که مجمع عمومی ملل متحد در دسامبر 1988 یعنی آذر سال 1367 در قطعنامه‌اش نگرانی شدید خود رو در مورد موج جدید اعدام زندانیان سیاسی در مرداد تا شهریور 1367 اعلام کرد. با این حال موضوع به شورای امنیت
ارجاع داده نشد. مجمع عمومی سازمان ملل قطعنامه رو پیگیری نکرد و کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل نیز اقدامی نکرد. کارشناسان میگویند این سکوت باعث جری کردن رژیم ایران شد تا همچنان سرنوشت قربانیان را پنهان کند و استراتژی انحراف و انکار را حفظ کند که تاکنون ادامه دارد. بله، این سکوت باعث شد که دادخواهی مجاهدین که از همون نخستین هفته‌های بعد از قتل عام شروع شد با سانسور کامل روبرو بشه. درخواست‌های پی در پی مسئول شورا از دبیرکل ملل متحد برای رسیدگی به موضوع بی پاسخ موند و حاصل کار گزارشگری هم که بعداً به ایران رفت جز خنجر و خیانت به حقوق بشر نبود. سیاست‌های جهانی به میانه رو شدن و استحاله رژیم از طریق رفسنجانی چشم دوخته بودند و در سال 1374 هم وقتی بعد از 7 سال کارزار جهانی مقاومت ایران رژیم به بازدید گزارشگر ویژه سازمان ملل تن داد، مسعود خواهان پاسخ به 15 سوال اساسی از جمله درباره تعداد قتل عام شدگان، محل دفن اونها، مسئله بی اطلاعی خانواده ها و وابستگان اونها از مزارها و نشانی گورهای جمعی شد و هنوز هم هیچ جوابی در کار نیست. اما حالا جوشش خون شهیدان گریبان رژیم را گرفته است و این کارشناسان ملل متحدند که آخوندها رو با همون سوالها به چالش میکشند. و همچنان که مسعود گفت، خون مجاهدین که آرمان و سازمان و هویت غیر قابل کتمان دارند و 90% شهیدان قتل عام را تشکیل میدهند، از گلوی کسی پایین نمی رود. در 3 دهه گذشته رژیم و مزدورانش هر جا که در پرده پوشی قتل عام 30,000 زندانی سیاسی شکست خوردند، به کم نمایی و محدودسازی ابعاد جنایت رو آوردند و یا اینکه با کارگردانی دستگاه‌های اطلاعاتی رژیم سعی کردند جنبش دادخواهی و قتل عام مجاهدین سر موضع رو با شوها و مانورهای مأموران نفوذی ملوث و مصادره کنند، یا اینکه خود مجاهدین و عملیات فروغ جاویدان رو مقصر جلوه بدن تا رژیم از کانون توجهات دور بشه. اما گزارش‌های مراجع و سازمان‌های بین‌المللی مدافع حقوق بشر، به ویژه عفو بین‌الملل و کارزار جهانی جنبش دادخواهی، دروغ‌ها رو باطل کرد. کما اینکه گواهی بسیاری از زندانیان که شاهد تدارک کشتار از ماها پیش بودند جایی برای این افتراعات باقی نگذاشت. وزارت خارجه آمریکا هم در تابستان امسال برای اولین بار بر این حقیقت تاکید کرد که روز 28 تیر، یعنی روز بعد از ظهر آتشبس، سالگرد تشکیل کمیسیون‌های مرگ در ایران در سال 1367 و این جنایت برخلاف ادعای رژیم و مزدورانش قبل از شروع عملیات فروغ جاویدان طراحی و به اجرا گذاشته شد. هموطنان، خواست مردم و مقاومت ایران و بستگان شهیدان ارجاع پرونده این جنایت به شورای امنیت ملل متحد و یک دادگاه بین المللی است. باید
به مسئولیت خامنه‌ای و سایر سردمداران رژیم پایان داده شود. اون و رئیس جمهورش روحانی و سردشخیم قضاییش رئیسی و گردانندگان اطلاعات و سرکردگان سپاه و بسیاری دیگه از مقام‌ها و مهره‌های این رژیم همه دستن در کار کشتار زندانیان سیاسی در سال 67 و تمام اعدام‌های دهه 60 بودند. اونها به جرم ارتکاب جنایت علیه بشریت باید در برابر عدالت قرار بگیرند. از شورای حقوق بشر می‌خواهیم همچنان که در نامه 7 کارشناس رسمی ملل متحد اومده، با به راه انداختن تحقیقاتی بین المللی درباره این جنایت اولین قدم رو برای پایان دادن به مسئولیت مسئولان و آمران و عاملان بزرگترین جنایت سیاسی قرن بردارد. از همه کشورها می‌خواهیم از ارجاع پرونده قتل عام 67 به شورای امنیت ملل متحد حمایت کنند. هموطنان، این روزها همزمان است با روز جهانی حقوق بشر که پایان ظلم و ستم به نوع انسان را بشارت می‌دهد. تجلیل می‌کنیم از همه رزماوران شرف و حریت بشری که شعله‌های حقوق بشر را در نبرد با استبداد فروزان کردند. از جانب مردم ایران عموم مدافعان حقوق بشر را به دفاع از حقوق بشر سرکوب شده مردم ایران فرا می‌خوانم. جنبش دادخواهی تا روشن ساختن تمام جزئیات این جنایت عظیم، به خصوص فهرست تمام شهیدان و نشانی مزارها و کشاندن خامنه‌ای و همه مسئولان و آمران و عاملان و دستاندرکاران به پای میز محاکمه ادامه دارد. روز بزرگ دادخواهی مردم ایران فرا خواهد رسید. آخوندها و پاسداران و مزدوران اطلاعات نمیتوانند از آن بگریزند. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی.